ادب خدمت همراهان همیشگی. دوستان عزیز، امروز یک برنامه ویژه داریم در خدمت کارشناس ارشد حفاظتی اتلاعاتی جناب آقای اردشیر برای راهنمایی کردن هموطنان، خواهران و برادرانمون که در قیام خوزستان چطور بتونن در تظاهرات شرکت کنن و چطور از خودشون در برابر نیروهای سرکوبگر محافظت کنن. جناب اردشیر خوش آمدید. جناب امیرشاه خوش آمدید. درود بر شما خانم کجل نازنین، استاد اردشیر گرامی، افسر ارشدی با اطلاعات بسیار ارزنده که امروز میخواییم با کمک اطلاعات ایشون تجمعات تاثیرگذارتر با تلفات کمتر، بازداشتی کمتر داشته باشیم. و بازم یاد در شروع جا داره شروع بکنیم، در شروع برنامه یادی بکنیم از جاوید نامان خوزستان تا امروز که اسمشون رو داریم: مصطفی نعیماوی، قاسم خزیری، علی مزرعه و حسین آل ناصر نازنین که از دستشون دادیم. به خانواده های اینا، به خوزستان و به ایران تسلیت میگیم و در خدمت جناب اردشیر هست. با درود خدمت شما جناب امیرشاه گرامی و بانو کجال عزیز و درود به ملت ایران، علل خصوص به ملت غیور و سلحشور خوزستان که در این برهه از زمان و تمام برهه حتی در زمان جنگ قلب تپنده ایران، چه از نظر اقتصادی چه از نظر فرهنگی، اینا همیشه در صحنه بودن و الان هم به صحنه اومدن و امیدوارم که سایر شهرها، استانها، سایر جایی که کم و بیش همهشون درگیر همین مسائل و مشکلات هستن به حمایت از این مردم دلیر به پا خیزن و بتونن با یک قیام و جنبش سراسری و همگانی بساط این فرقه تبهکار رو بر بچینن. در خدمت هستم. من میخوام اگه خاطرتون باشه، من قبل از این حدود 2 ماه پیش گفتم که قیام ها و جنبش هایی در پیش رو داریم که بنا به مقتضیاتی که ما در یک پیچ تاریخی خطرناک قرار گرفتیم و قبل از اون، خب اون مباحثی که ما راجع به چگونگی سهرگرایی، استعداد و توان نیروها، چگونگی مقابله با مترسان و سایر اینا رو گفتیم. الان در این برنامه سعی میکنیم به صورت خلاصه وار یه سری از موارد خیلی ضروری که در این جنبش ها و قیام ها که من با توجه به این که این روزها کاملا این فیلم ها رو رصد میکردم و به نقاط ضعف و قوت اینا پی بردم، میتونم از اینجا بیان کنم. در قبل از این که این قیام ها انجام بگیره، اینا 150,000 بسیجی رو تجهیز کردن برای این گونه اعتراضات، سازماندهی کردن مسلح به کرد و سایر تجهیزات کردن. یه سری تقاضاهای بازنشستگی زودتر از موعد در ماهای اخیر افزایش یافته در بین نیروهای نظامی و انتظامی که خواستار بازنشستگی زودتر از موعد هستند. و با توجه به اینکه امنیت اصلا وجود نداره، سرقت‌های مسلحانه در جاده‌ها، حتی در روز در منازل، این حاکی و بیانگر این است که این رژیم و این فرقه واقعا کلاپس کرده و مردم باید از این فرصت و این خلای قدرت استفاده کنن. یعنی این آخرین تیر در ترکش هست که مردم باید ازش استفاده بکنن و به میدون بیان و به صحنه بیان و بساط اینا رو بر بچینن. در همون تاریکی ها که من قرار بود یه برنامه اجرا کنم، در اون تاریکی های شب بهترین موقع برای بیرون آمدن مردم و به صحنه آمدن، چون در تاریکی شب معمولاً دوربین ها قطع میشه، ارتباط اینها با هم دیگه قطع میشه، از نظر ترافیکی یه سری ترافیک هایی و کلن سررشته کار از اینا، از دست اینا در میره. پس مردم از این فرصت ها استفاده کنن، از این تاریکی های شب استفاده کنن تا بتونن به صحنه بیان و با برنامه ریزی و سازماندهی و آموزشی که دارن بتونن در مقابل این نیروهای سرکوب مقاومت و ایستادگی کنن. جناب اردشیر، با اجازتون من در حین صحبت‌های شما دارم تصویرهایی از قیام مردم خوزستان و رشادت‌هاشون هم نشون میدم که صحبت‌های شما رو و راهنمایی شما رو میشنوم. بله بله، بسیار عالی. در روزهای اول
اینا کاملا غافلگیر شده بودن. جناب امیر شعبانی که جان اینا در روزهای اول غافلگیر شده بودن و چون نیرو به اندازه کافی نداره، ما در یک مبحثی که در بحث اول بود که استعداد و توان نیروهای سرکوب رو بیان میکردیم، اینا نتونستن اون جنبش رو به قول معروف مهارش کنن، مجبور شدن از استانهای همجوار کمک بگیرن. استانهای همجوارشون مثل ایلام بود، از اصفهان آوردن، از بوشهر آوردن، چون همونجوری که گفتیم این نیروهای سرکوب هم بالاخره یه استعدادی دارن که در خوزستان کلا 3500 نفر هستن، در تهران بزرگ 8000 نفر، مشهد 3700 نفر، تبریز 3500 نفر، کرج 2400 نفر، شیراز 4100 نفر، قم 2700 نفر، خرابات 460 نفر، در شهرستان‌های کوچک به استعداد سیستان و بلوچستان 4000 نفر، شهرستان‌های کوچک 300 نفر اینا استعداد دارن. پس ببینید جناب میشا، این نیروها محدودن، اینجوری که نیست که بتونن همه جا رو کنترل کنن. الان بهترین موقعیت مردم ایلام بیان بیرون، مردم فارس بیان بیرون، تهران بیان، حتی اینا با هواپیماهایی که هواپیمای مسافربری هم نبود، هواپیمای باری بود، اینا تجهیزات وارد کردن، یه سری تجهیزات سرکوب وارد کردن، یه سری نیروهای دیگه از طریق فرودگاه وارد کردن. پس مردم باید کاملا دوش باشن، اگر مثل قیام آبان ماه به صحنه بیان و حداقل 100 تا شهر رو اینا چیز کنن، این کنترل رو از دست این نیرو در میان، چون الان کمبود نیرو در استانهایی که اعزام شدن مشهوده و میتونن مردم اون استان به صحنه بیان. دیگه اینا مگه چقدر نیرو دارن که بخوان؟ حتی بتونن همون استان خودشون رو شهرستانهاشون رو جمع کنن، به تعداد کافی نیرو ندارن جناب امیرشا. بنابراین مردم اولین کاری که در این قیام ها و جنبش ها انجام میدن، باید کلیه مبادی ورودی و خروجی به استان شهرستان رو مسدودش کنن. مسدود کردن به این نحوه که معمولا جاده های اصلی که هیچ راه فرعی نداشته باشن، چون اینا ماشیناشون بیشتر لندکروز نفربره و ماشینایی هستن که با شاسی بلند از جای صعب العبور میتونن عبور کنن. معمولا جایی که جناب اردشیر، این همین الان راه بندونی که میگیم با این مدل ماشینا و این تجهیزات، آیا با چند تا لاستیک آتیش زدن و اینا توانایی راه بندون و جلوگیری از اعزام نیروها رو به این مراکز بحران و حمایت از هموطنان رو دارن، یا باید یک برنامه منسجمتر و قدرتمندتر دیگه برای این راه بندونی پیاده بکنن؟ بله دقیقا، من تمام این راه بندون را نگاه میکنم، میدنم با تعداد کمیه، در صورتی که باید راه بندون ها با تعداد بیشتری انجام بگیره و هرچی اونجا در محل هست از موانع طبیعی، غیر طبیعی، لاستیک و چیزهایی که باعث میشه که کند بشه یا حرکت اینها رو به تأخیر بندازه، باید مردم استفاده کنن. و مثلا اگه بتونن با این ماشین های سنگینی اگه هست، نیسان یا کامیونی دارن، این جدولای وسط خیابونا رو بتونن کج کنن که خیلی سنگینن، توی وسط راه بذارن که جاده ها بسته بشه، فکر میکنم از چند تا لاستیک که راحت میشه کنارشون زد اینا مناسب تر باشه که واقعا یه راه بندون واقعی ایجاد بشه و مردم هم با ماشین هاشون دور اینا جمع بشن که نتونن ماشین های سرکوب رد بشن. دقیقا. حالا بازم اگه پیشنهاد بهتری هست یا موردی هست که کمک میکنه، خوشحال میشیم بشنویم. بله دقیقا، اون لاستیک یک امر به قول معروف ابتداییه که به قول یک جو روانی داره، ولی با استفاده از منابع طبیعی که هست، نمیدونم جدولایی که در اونجا هست، حتی ماشین هایی که میان اونجا، ماشین های بزرگ، کانتینر، کانکس، اینا کاملا جاده رو باید مسدود کنن به نحوی که هیچ خودروی نتونه از اونجا عبور کنه. صرف آتش زدن چند تا لاستیک اونجا کارگزار نیست، حتی اینا میتونن از داخل همون حلقه های لاستیک هم رد بشن، چون گفتم ماشین های اینا ماشین های شاسی بلند مجهز، بعد اینا بعضی از خودروهاشون مثل حالت بولدزر و گریدره، این موانع کوچیک رو راحت میندازن به توسط همون بیلی که در جلوی خودرو تعبیه شده، یا چون خودروهاشون همه زره پوشه هیچ آسیبی هم نمی‌بینن. اگه از تمام اونجا هم با آتش بکشی، اینا با ماشین هم از تو آتش رد بشن، هیچ مشکلی به وجود نمیاد.
ولی باید با استفاده از موانع بزرگ، سنگ هایی که اونجا هست یا ماشین هایی که اونجا هست، در مسیر راه قرار بدن که اینا نتونن به هیچ وجه اونجا نیرو بخواد سریع وارد عمل بشه، یا در جاهایی که فرودگاه و قطار داره در اون شهرها باید مبادی ورودی این فرودگاه ها رو ببندن. جاده‌ای که منتهی میشه اینا از فرودگاه میخوان بفرست، میگه از طریق ماشین نشد، از طریق فرودگاه هیلیبورد میکنن از اونجا میارن یا از طریق قطار. پس ما باید در شهرهایی که قطار یا فرودگاه داره راه های ورودی و خروجی فرودگاه و قطار رو ببندیم که اینا نتونن از طریق هوایی، بالاخره از تو فرودگاه که میاد نمیتونه پای پیاده بیاد، باید باز اونجا هم خودروهایی هست که اینا رو باید انتقال بده به داخل شهر، چون معمولا فرودگاه با مراکز شهرها و استانها فاصله داره. باید اون راه های فرودگاه و قطارها رو هم در برابر اینا بست. بعد باید در این تجمعات از بی هدف بودن اون خودداری کرد که مردم همینجوری بیاد، باید سازماندهی داشته باشن، همینجوری که گفتیم در گروه های چند نفره، اینا باید با در گروه های چند نفره به هم بپیوندن و در مراکز حساس حیاتی طبقه بندی شده در صدا و سیما، در استانداری ها، فرمانداری ها، چون اینها مرکز تصمیم گیری شورای تامین استان و شهرستان هستن و بازتاب بسیار گسترده ای داره در اینکه از نظر رعب وحشتی که در اینا میفته و نمیتونن اون تصمیمات لازم مقتضی رو بگیرن و یک عمل کرد و بازتاب گسترده ای داره. بنابراین باید این گونه مراکز در نقطه هدفشون باشه. معمولا در جایی که هستن به صورت پراکنده باید در مقابل نیروی سرکوب قرار بگیرن، تجمع نکنن. من در فیلمایی که می‌دیدم مردم همه وسط جمع شده بودن، یک عده از اونور موتور سوارا می‌زدن تو قلب مردم و مردم از اون وسط دو نصف می‌کردن، بعد از پشت سرشون هم سرکوب می‌کردن. خب ما باید نحوه سفارایی، همینجور که در مباحث گذشته گفتیم، نحوه سفارایی‌مون در مقابل یگان موتور سوار باید ما در نظر داشته باشیم که در مقابل اونا به صورت ستونی باید وایسیم، یعنی پشت به دیوار یا مانعی که حداقل اونا نتونن توی یک دایره یا محاصره قرار بدن بعد اونجا سرکوب کنن. وسایل و ابزارهای مورد نیاز که ابتدایی هست باید همراه داشته باشیم. میگفتم یک کوله پشتی، یه تعداد تیشرتی حداقل، یا الان که هوای هم گرمه دیگه میتونن از دستکش‌های صنعتی سو. من یکی از فیلم‌ها رو دیدم واقعا با 4 تا گاز اشکاور، یعنی تمام اون مردم شاید 20,000 نفر رو همه رو همون 4 تا گاز اشکاور به امان آورده بود و اونم داشت فیلم میگیره، میگه من نمیدونم چیکار کنیم. بابا ما در مورد گازهای اشکاور گفتیم که چه راه‌های مقابله با گاز اشکاور هست که اینا معمولا بر چند نوع هستن، گاز فلفل هست، هواور هست، گاز اشکاور هست، اینا رو تعاوتاشو گفتیم. منتها برای اینکه یه تعداد از جوانا اونجا ابتکار عمل رو در دست بگیرن باید دستکش صنعتی همراه داشته باشن تا در زمانی که این گازها به طرف مردم پرتاب شد بتونن به طرف خود نیروهای سرکوب اینا رو بندازن که هم به اونا بتونن آسیب برسن هم خودشون از آسیب در امان باشن. این ماسک هایی که گفتیم، ماسک هایی که به صورت پارچه‌ای و زغال همراه میشه، اینا رو باید داشته باشن. یه بطری آب همراه داشته باشن، میتونن که از عینک های شنا استفاده کنن جهت جلوگیری از گاز فلفل و گاز اشکاور، یا پارچه ها و حوله های خیس همراه داشته باشن و از بردن موبایل خودداری کنن. اگرم موبایل میبرن در حالت پرواز باید موبایل رو قرار بدن، فیلم ها رو از پشت سر بگیرن. وقتی که فیلم ها گرفته شد و به جایی که مورد نظر هست فیلم ها رو فرستادن، سریع حافظه رو پاک کنن که اگر در سریهای بعدی یا در حین تجمعات اینا شناسایی شدن نتونن از طریق موبایل ها و فیلم هایی که گرفتن برای اینا پرونده سازی کنن یا افراد شناسایی کنن. میخوام جان بردشیر در تکمیل فرمایشات شما از اکانت هایی هم که مثل اکانت های توییترشون حتما خارج بشن، یعنی ساین اوت کنن اگر موبایل همراه میبرن. بله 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 دقیقا. بعد مورد دیگری که هست، از نیروهای سرکوبگر فیلم و عکس تهیه کنن که اینا رو در فضاهای مجازی قرار بدن و بتونن یک روبه وحشتی در اونا انجام بدن.
مواظب لیدرنماها و افراد اطلاعاتی که در صفوف اونا رخنه میکنن باشن. همین الان جا بردشه تو این تصویر ما چند تا جوان رو داریم که دور این چهار راه رو گرفتن و اینا، مثلا یه همچین جمعی که احتمالا داره شروع یه تظاهرات تا بازم جمع بیشتری جمع بشه، چه کار بهتری میتونم؟ آیا این بودن تو سر این چهار راه مناسبه، یا به قول شما مثلا همین تعداد میتونه بره جلوی فرمانداری و استانداری این کار رو بکنه، یا جلوی مثلا دفتر نمایندگی صدا سیمای اون استان این کار رو بکنه؟ دقیقا ما باید از تجمعات بی هدف و بی منظور اکیداً خودداری کنیم. اینها هم سریع سرکوب میشن و به قول خود نیروهای سرکوبگر اینا رو جمع میکنن و هیچ نتیجهی منتج نمیشه. اونجوری که گفتم در گروه های چند نفره قبل از اینکه به تجمعات به محلهای حساس و اماکن طبقه بندی برسن، اینا باید از محلهای فرعی یا محلهایی که هست به همون مراکزی که گفتم مثل صدا و سیما، فرمانداری ها، استانداری ها، اونجا تجمع اصلی داشته باشن. اونجا هم باید آرایش کافی بگیرن، در یک جا مجتمع نشن که بتونن که نیروی سرکوب بخواد با اون آرایش هایی که داره بزنه تو قلب اینا رو پراکنده کنه، به خیابان‌های فرعی بکشونه و اینا رو سرکوب کنه و دستگیرشون کنه. باید به صورت گروه های چند نفره اینا رو مستهلکشون کرد، باید خستهشون کرد، چون الان هوا گرمه جناب امیشا بانو کجار، هوای 50 درجه اهواز و اونجا همراه با شرجی هست. اینا کلاه محافظ دارن، محافظ صورت دارن، لباس مخصوص دارن، جلیقه دارن، محافظ گردن دارن، زانوبند دارن، ماسک دارن، گاز و سپر دارن. نیم ساعت نمیتونن در مقابل این مردم دوام بیارن. بنابراین مردم به راحتی میتونن با گروه های چند نفره که اینا رو یه مقداری به چالش بکشن. ببخشید فقط تصویرم یه توضیح بدم که این مراسم چهار تا جانباخته توی سوسنگرد این مراسم برگزار شده. ببخشید من باید بینستم. بله دقیقا اینه که این نیروها، بعد نیروهایی که از استانهای همجوار اینجا اعزام شدن، این نیروها آشنایی کافی به محل و خیابونها رو ندارن و اونجا یک حالت سردرگمی دارن، هم از لحاظ لوجستیکی، هم از لحاظ آب و هوا، چون اون فرد خوزستانی که به هر حال اونجا هست توی یگان ویژه، به هر حال او بومی منطقه میتونه اون آب و هوا رو، ولی کسی که از عراق میارن، از خرم آباد، از کرمانشاه، از محلهای سردسیر میارن، اینا سریع خسته میشن با اون تجهیزات و امکاناتی که دارن. مردم باید طور اینا رو به چالش بکشن و در گروه های چند نفره همون آرایشی که گفتم به صورت لوزی، به صورت پلکانی، پله به راست، پله به چپ، چجوری قرار بگیرن که در مقابل اینا آسیب نبینن. موتور سوارای اینا من نگاه میکردم، هیچ کی نمیتونست در مقابل موتور سوار کاری نداره. موتور سوار میتونی با یه بطری آب معدنی که توش گازوی ریخته در سیر اینا قرار بدی، موتور سوار هیچ اثر عملی نشون نمیده. در مقابل موتور سوار تجمع نباید کرد، باید به کنارهای جدول ها رفت. در کنارهای جدول میتونی شما همونجا تگ نشین رو با دستت بکشی بندازی و سرنگونش کنی، ساقطش کنی، نه که وسط جمع بشی اون بیاد بزنه وسط دل معترضین، از اونورم از پشت سر با چماق و باتوم بریزن به سرتون. اینه که باید مردم این آموزش های ابتدایی رو حداقل در شکلگیریشون، در اعتراضاتشون، در جایی که میخوان برن هدف داشته باشن و مشخص کنن در قالب گروه ها. ببخشید تذکر دادید که با توجه به گرمای خوزستان نیروهای سرکوبگر نمیتونن با اون لباس ها و تجهیزاتشون زیاد مقاومت کنن. منظور شما اینه که طول مدت تظاهرات رو بیشتر بکنن، فرار بکنن به کوچه پس کوچه هایی که میشه. چجوری کاری بکنن که طاقت نیروها تاق بشه، گرما آستیشون کنه؟ امتداد و مستمر بودن تجمعات خودش بزرگترین کمک رو میکنه که این افراد، چون اینا به صورت معمولا در نظر میگیرن که چه تعداد هستن، به همون طریق تقسیم میکنن، مثلا 4 ساعت 4 ساعت یا 2 ساعت 2 ساعت اینا با همدیگه نیروها معاوضه میشن. ولی در این حال میتونن با تشکیل گروه های چند نفره و مقابله به اینها و اینها رو به چالش کشیدن که بخواد بیاد دنبال این گروه، وقتی که چند گروه مختلف بشن، اونا مجبورن اون صفوف متشکل خودشون از دست بدن،
بالاخره باید بیان برای مقابله. مردم باید طوری برخورد کنند در یک جا مجتمع نباشن که اینا بتونن با اون آرایشه و آموزشی که دیدن مردم توی یک معاصره قرار بدن یا در فریا ببرن و اینا رو سرکوب یا دستگیر کنن. باید به صورت گروه های چند نفره مزاحمت کنن و این نیروها رو مستهلک و خسته کنن با توجه به این تجهیزاتی که به همراه دارن، چون ما هیچ گریزی نداریم که در مقابل اینها با تمام توان باید بیان. جناب امیشا بانو کجال، این ساختار شما باید بشناسید در مقابلش. اینه که میگن نمیدونم دموکراسی و نمیدونم اعتصابات و اینا به هیچ جا نمیرسه. نافرمانی مدنی، اعتصابات، اعتراضات، در نهایتش مبارزات میدانی در آخر باید بیاد وسط و تکلیف رو مشخص کنه. شما دیدید در این اعتصابات در 10 استان بود در که اینا تمدید شد، در 1000 نقطه بود. به کجا رسید؟ به چه سرانجامی رسید؟ همه هم قرار دادی، همه شون هم اخراج میکنن، هیچ وقتی هم به خواسته های اینا نمیذارن. بنابراین تنها چیزی که تکلیف رو با این فرقه تبهکار مشخص میکنه فقط کف خیابون و مبارزات خیابونیه. و بنابراین مردم باید الان دیگه با توجه به اینکه شاهزاده رضا پهلوی پیام روشن و واضحی دادن و دفاع مشروع که تمام مجامع بین المللی پذیرفته هست و میتونن از جانشون محافظت کنن، با تمام توان باید به میدان بیان. هر چی دارن در دم دست، نمیدونم باتوم دارن، بیل، کلنگ، دست کلنگ، نمیدونم این وسایلی که باعث میشه که دوربینای اینا رو ما از کار بندازیم به وسیله وسایل رنگی. یه فیلم دیدم که داشتن دوربینا رو از کار مینداختن، خب اینا رو با کنارهای رنگی یا پلاستیکا سری میتونن این دوربینا رو از کار بندازن که قابل شناسایی نباشن. اینه که جناب امیشا، این رژیم به هیچ وجه عقب نشینی نمیکنه. اینا تمرکز گذاشتن بر سرکوب و سرکوب نقطه‌ای رو دارن انجام میدن. اگر مردم به میدان نیان، اگر تو صحنه نباشن، همین بلا سر شیراز میاد. کازرون بلند شد، کسی حمایت نکرد. سراوان بلند شد، تمام منطقه رو امنیتی کردن، از استانهای همجوار آوردن کاملا بستن، یک ماه هنوزم امنیتیه. شما فکر نکنید که بعد از این اعتراضات یا بعد از این تجمعات ول میکنن، نه، بعد از اون تازه شروع میشه، تازه دستگیری ها شروع میشه، تازه بزن به کوبا شروع میشه، تازه اعدام ها شروع میشه، شکنجه ها شروع میشه، لیدر ها شناسایی میشن و کلی داستان تو منطقه بوجود میارن و یک حکومت نظامی. شما توجه کنید در تهران اینا حکومت نظامی اعلام کردن، 6 روز تعطیل کردن. به خاطر چی؟ در تهران و البرز، به خاطر اینکه مردم به خیابونا نیان، کنترل دستشون باشه. به بهانه کرونا که نمیدونم نارنجی، قرمز پررنگ، قرمز کمرنگ، مردم توجه نکنید، اینا بازی رژیمه. رژیم خودش داره این رنگ بندی رو انجام میده به خاطر اینکه مردم تو خونه ها بشینه. با رعایت موازین حفاظتی، ایمنی، فاصله گذاری، ماسک، بیان تو خیابونا، توجه نکنین. من دیدم که 1,800,000 خودرو جناب امیشار در دیروز از تهران خارج شده به طرف شمال از تهران و کرج. واقعا خجالت آوره، شرم آوره که اینا جناب اردشیر، من دقیقا لازم اینو بگم. مردمی که در این روزهای سخت هموطنان خودشون رو رها میکنن میرن شمال که بشینن کباب بزنن با گوشت کیفیت پایین و بسیار شرماور تو چادرهای بسیار مسخره، حتی پول ندارن هتل بگیرن. من خیلی از اینها رو از نزدیک دیدم. جناب اردشیر، شمایی که یه زندگی مرفه ندارین، بیکار هستین، فرزند جوان بیکار در خونه داریم، به قول خودتون دختر دم بخت داریم که نمیتونه ازدواج بکنه، با این حال هموطنتون رو توی خوزستان، تو سیستان و بلوچستان، توی شیراز، توی مشهد، هر جای دیگه تنها میذارین و میگین به من چه آبیابی خوزستان، و میرین شمال و به صورت بسیار مصنوعی و مسخره که مثلا یه روز دو روز اونجا خوش بگذرونین که حتی معنی خوشی رو هم نمیدونین، حتی گوشت خوبی نمیتونین بخورین و حتی نمیدونم یه هتل نمیتونین بگیرین، با یک چادر مسخره و خیلی رقتبار کنار خیابون چادر میزنین، کباب درست میکنین، با یه توپ مسخره پلاستیکی بازی میکنین و توجهی نمیکنین که هموطنتون توی خوزستان داره کشته میشه. واقعا لیاقت اون ملت بهتر از جمهوری اسلامی نخواهد بود. مردم ایران باید نشون بدن که لیاقتشون جمهوری اسلامی نیست.
مردم ایران باید نشون بدن که بعضی ها بر نگردن بگن خلاقی خرچه لایق. باید بها بدیم، باید با هم متحد بشیم، با هم باید یکی، ما داریم کشته میدیم در جنوب ایران. شمال ایران نمیتونه بی تفاوت باشه، غرب و شرق ایران نمیتونه بی تفاوت باشه و بسیاری دارن این کارو میکنن. خبرهای خوبی از تهران و مشهد اومده، ولی روی سخن ما و استاد اردشیر اون هموطنانی هستش که دارن توی شمال فکر میکنن خوش میگذرونن، شمالی که حتی یک ساحل تمیز پیدا نمیکنین که پا برهنه بدون کفش بتونین توش راه برین. جناب اردشیر، انقدر توش شیشه خورده هست، انقدر توش میله گرد هست، زباله های ساختمونی هست، فاضلاب خونه ها ریخته شده توش. دقیقاً سرنگ. شما نمیتونین واقعا پا برهنه توی سواحل شمال قدم بزنین فقط جناب اردشیر، و بوی گند فاضلاب، بوی گند کثافاتی که اونجا راه شمال میرین چیکار ایرانمونو برای همیشه یک بار برای همیشه درست بکنیم، شمالمونو درست بکنیم، جنوبمونو درست بکنیم، شرق و غربمونو درست بکنیم، ایرانمونو پس بگیریم. آفرین. و من واقعا پیغامم به هموطنان هنوز بی تفاوت و بی خیاله که میگن به من چه، واقعا اون موقع جمهوری اسلامی لیاقت شماست، واقعا اون موقع بیکاری فرزند شما، دم بخت بودن دختر شما که نمیتونین حتی براش یه جهیزیه کوچیک تهیه بکنین لیاقت شماست و لیاقت همه ما است. به نوعی ما باید یک ملت باشیم با هم. ببخشید من بین صحبت بودم. خواهش میکنم. بله، همونطور که گفتین خوزستان رو تنها نگذارید، بعد از خوزستان نوبت شما میرسه. مردم خوزستان رو حمایت کنید. سراوان رو تنها گذاشتین، کازرون رو تنها گذاشتین، دیدی چی بسرشون اومد. بعد نشستین پای موبایلاتون اونجا براشون داستان سرایی کردید، سراوان در خون است، اونجا رو به خون کشیدن، کارون نمیدونم در خون غلطه بره، نمیدونم قاسم زدن، یزید جلو آب گرفت. آقا از اینا فایده ای نداره. این حکومت، حکومت اشغالگره. این حکومت یک مثل یک نیروی متجاوز، شما فکر کنید وارد کشور شده، شما با یک نیروی متجاوز چجوری برخورد باید بکنید؟ باید مثل خود اینا رفتار کنید. جناب امیر شاه، بانو کجال، جمهوری اسلامی به جز زبان زور هیچ چیز دیگه این حالیش نیست. به هیچ کسی هم واج نمیده، به هیچ مجمعی هم جواب پس نمیده، هیچ اعتراضی هم وقعی نمیده، مگر اینکه اینا بیان با چراغ سبز از همه دنیا گرفته جناب اردشیر برای کشتار مردم ایران. کسی اهمیتی به کشتار ما مردم ایران نمیده الا خودمون. چراغ سبز از همه دنیا. اینکه همین خوزستانی های عزیز یک زمانی با دست خالی جلوی عراق وایسادن، نذاشتن یک متر مربع از خاک ایران زمینه بشه به خاک عراق، و الان اونا حق مسلم هر انسانیه، یعنی جزء حقوق اولیه حیات، اصلا آب میخوان، رفاه میخوان، امکانات میخوان و گلوله نصیبشون میشه. من واقعا اینجا فرمایشات شما رو تایید میکنم. واقعا نمیدونم چجوری هموطنانمون میتونن در این تعطیلات شاد باشن. خوزستان بیشترین سهم آب و برق در کشور داره، بیشترین ثروت رو داره. چرا با این شرایط به وجود آوردن؟ اینا 530 هزار هکتار از زمینه اینا رو تصرف کردن، اینا رو خریداری کردن ستاد فرامین و دارن اون صنایع بالادستی و زیر دستی خودشون، اهم از پتروشیمیایی که از سپاه و ستاد فرامینه، اینا دارن آبیاری میکنن. خوزستانیا اگر بنشینید و اگر به کف اعتراضاتتون تن بدین، ممکنه فردا شیرفلکه رو روتون باز کنن، یکم آب گلالود بدن، ولی کف خواسته ها به طرف سر نظام رو نشانه برین. این مار زخمی شده، سر این مار رو بزنین برای همیشه. الان نیروهای هشت شعبی رو از عراق آوردن اونجا مستقر کردن، پرچمه داعش اونجا آوردن که وارد عمل بشن. اگر شما نه تن به این خواسته، اگر اون آب رو تون باز کردن و نشستی سر جاتون، کاری ندارن، فعلا با همون آب گلالود یه مدتی به سر ببرید، ولی اگر کب خواسته هاتون رو بالا ببرید و اصل نظام نشانه بگیرید، نظام اون موقع میدونه وارد عمل میشه و مردم هم اگه حمایت بکنن، اونجا دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه با تمام قوا بیاد اونجا رو سرکوب کنه. خرم آباد بلنشه مجبور یه سری نیرو رو بکشه خرم آباد، از اون ور تهران بلنشه، کرج برانشه، البرز برانشه. خب مگه اینا کلن چقدر؟ این نیروهای 92 زرهی غیور ارتش کجا هستن؟ این نیروهای نظامی و انتظامی
الان باید صفگیری در مقابل مردم یا در کنار مردم یا مقابل مردم وایستن. تا کی میخوان تن به ذلت بدن؟ خودتون هم گرفتار همین بدبختی هستین. چرا مظلمه ظلم شدید و دلال مظلمه شدید؟ آتش کشیدین روی هموطنان شما. باید نیروهای نظامی سمت سو شه، همونجوری که شاهزاده رضا پهلوی و شهبانو فرای پهلوی اعلام کردن، در این بحره باید مشخص کنه که یا در کنار مردم باشه یا در مقابل مردم. اونجا دیگه هیچ عذری پذیرفته نیست که بگی من معذور بودم و معمول، این حرفا نیست. تو جزی از این ملتی، سوگند خوردی و باید از جان و مال و ناموس و تمامیت و عرض و این خاک این کشور باید مراقبت کنی. اینجا جناب اردشیر، شما به عنوان یک نظامی پر افتخار، که ما افتخار اینو داریم که در رکاب شما باشیم، این پیغامو خیلی با غرور، با افتخار، با ارق ملی خاصی که بیان میکنید به نظامیان واقعا باید سرلوحه باشه. نظامیان، ما امید این مردم به شما نظامیانه، هزینه کردن، پول خودشون و پول و ثروت ملی رو گذاشتن. شما نظامیان مجهز باشید که از اونا در برابر دشمنان ایران دفاع بکنید. لطفا از مردم ایران در برابر دشمنانشون، در برابر جمهوری اسلامی اشغالگر و فرقه تبهکاران جمهوری اسلامی دفاع بکنید. نظامیان، مردم چششون به شما، سپاه و بسیج و ارتش نداره. هر کسی که مسلحه با پول این مردم، با ثروت ملی ایران، نظامی این ملت هستش و در روز آزادی ایران همه اینها دیده خواهد شد. و به قول شاهزاده رضا پهلوی، اون سران که به محاکمه کشیده خواهند شد، ولی ما بقیه رو میتونیم اگه به طرف مردم برگردن ببخشیمشون. سپاسگزار از شما، وقتی خیلی بیشتر من یه نکته فقط در خاتمه بگم جناب علیشاه، مواظب پروپاگاندای رژیم باشید. رژیم الان شدیداً تو ارتش سایبریش فعال کرده و داره با استفاده از قومیت، ملیت، ادای طلب هستن، اصفهانی رو به جن خوزستانی میدونه به جن کلیپ. تمام اون کلیپ هایی که دیدین اینا اشایر نشستن، اونا سپاهی هن. هیچ گولشون نخورین. او الکی دو دسته گذاشته میگه که من اشایرم، من مقابل اوی. اصلا این بحث نیست. تمام ایران، همه مال این کشور، خوزستانی، عرب، کرد، بلوچ، همه یکی هستن، همه باید واقعی زن. اصلا این حرف عرب و عجم و اینا نیست. این پروپاگاندای خود رژیم داره اختلاف میندازه، مردم بی تفاوت کنه، مردم نسبت به همدیگه احساس مسئولیت نداشته باشن، مردم به حمایت از همدیگه بلند نشن. الان داره تو این کلیپ ها این مسائل عنوان میکنه و مردم همه باید واقعی زن. هیچ راه چاره دیگه نیست. در کف خیابون با تمام قوا، با آموزش های لازم، با هر چی در توان دارین باید مقابل اینا بیستین و از حق دفاع مشروعتان که در همه جا پذیرفته است استفاده کنین. بزنینشون، لت و پارشون کنین، درب و داغونشون کنین. سلاح آوردن، سلاح در بیارین، چوب آوردن، با تبر بزنین، با بیل و کلنگ بزنین. دیگه چاره نیست، بس دیگه. چقدر سرکوب داره، مستقیم تیر مستقیم میزنه. بابا دنیا خفه خون مرگ گرفته، هیچ کی میبینه هیچ جا حمایت بکنه. یه نفر یه جا چیز میشه، تمام رسانه ها پر میشه. اینا با هم دیگه بند و بست کردن، بهشون تو بیان گفتن برین قدرت رو یک دست کنید، والله ما نمیتونیم. او دزدای مثل لاریجانی و حسن افخت و اینا دارن از گردونه خارج میشن. خودش جان برمیشه، معذرت میخوام، به خاطر محدودیت زوم بله الان دیگه وقتمون داره تمام میشه. سپاسگزار از یادآوری بسیار به جای شما. سپاس از همگی و زنده باد ایران، پاینده خوزستان، درود بر ملت غیور خوزستان و ایران.